علمای زمان پیش امام باقر دست می‌کنن و استفاده می‌کنن. شخصیت معروفی مثل اکرمه شاگرد ابن عباس وقتی میاد خدمت امام باقر برای اینکه از اون حضرت حدیث بشنوه، شاید برای اینکه امتحانش بکنه، دست و بالش میلرزه و در آغوش امام میفته. بعد خودش تعجب میکنه، میگه من بزرگانی مثل ابن عباس رو دیدم، از اونها حدیث شنفتم، هرگز یا ابن رسول الله این حالتی که در مقابله تو برای من دست داد بر من دست نداده بود. و امام باقر در جوابش ببین چقدر صریح میگن ویحک یا عبید اهل الشام انک بین یدی بیوت اذن الله ان ترفع یذکر اسمه. تو در مقابل عظمت معنویتی که مجبوری اینجور به خودت بیارزی ای بنده کوچک شامیان. کسی مثل ابو حنیفه که از فقها و بزرگان زمانه میاد خدمت امام باقر و از اون حضرت معارف و احکام دین رو فرا میگیره و بسیاری از علمای دیگه جزو شاگردان امام باقر هستن و سیت علمی امام باقر در اکناف عالم میپیچه که باقر العلوم معروف.